Convex. Convex. من دارم چیزی دارم. فقط Anh cho quả kìa. ولی رنگش خوبه. نه والله من 100 تا دادم ولی گفت بیشتر باید بگم مثلا Wow.
کدوم فیلم Dale, Baco. سه شنبه و شنبه خیاره رسمی دارم خیاره رسمی باشه
اصلا لباسش واقعا قشنگه. شما گیره قیمت ده تومن آدامس جا نمونی دارچینی موزی شارکوتی تعمال مختلف و خوشمزه آدامس یه عراج شده عراج شد پایه مثل قیمته ها پایه ترکی بعد که فوق‌العاده بتونه داده بگونه که داده دیگه بچه‌ها هی زدن زمین شد نه مامان نکنی. نمی‌تونی من دارم میبینم میذاری چون خط نمیندازه سلام هستم سواد شده بهترین آزمون نگاه اینا را کتونو بیا مال خودم چه حال ما واسه خودم بدم به دسته دست کن یه دونه رانیه Asami?